سلام بریم آموزش بافت این کلاه پاکتی زیبا رو ببینیم. برای بافت این کلاه که به صورت پاکت هستش من از قلاب شماره 4 استفاده میکنم و نخمم نخ رافیا 200 گرم هستش، رنگشم G45 به این شکل هستش استفاده میکنم. در ابتدای کار من باید یک حلقه جادویی بزنم و داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 16 تا پایه بلند پر بکنیم. میام شروع میکنم به بافت 3 تا زنجیره مدل 1 پایه بلند، 2 و 3. میام این میشه 1 پایه، 15 تا پایه دیگه باید ببافم. به این شکل نخ میگیرم و در 2 مرحله پایه رو یکی میکنم. پس به این شکل من 16 تا پایه میبافم. خب ببینید من 16 تا پایه بلندم رو زدم و میخوام حالا اتصال بدم به این 3 تا زنجیره به زنجیره سوم. میام به این شکل نخ رو به این حالت یه مقدار میکشمش و از این عبورش میدم به این شکل و حالا کار رو به این حالت شروع میکنم. برای اول کار میام داخل همین 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میزنم و 1 زنجیره. حالا ما اینجا افزایش داخل هر کدوم از این پایه ها باید. پس بیام دوباره داخل همین 1 پایه بلند دیگه میبافم که در واقع میشه 2 تا پایه. میرم پایه بعدی، دوباره داخل پایه بعدی هم 2 تا، همینجور به همین ترتیب عین قانون گردبافی افزایش انجام میدیم. این 1 و این هم 2. دوباره داخل پایه بعدی 2 تا، 1 و 2 تا انتها به همین شکل میبافم و این نخ رو هم یه مقداری که بیشتر بافتم پشت کار پنهان میکنم. ببینید به انتهای رج رسیدم، روی هر کدوم 2 تا بافتم. دوباره میام از این قسمت تک زنجیره‌ای که زده بودیم ابتدای کار میام به این شکل دونه رو میگیرم، این نخم که باید پشت کار باشه به این شکل میکشم بیرون و حالا دوباره این بار باز طبق قانون گردبافی باید داخل همین قسمت رو یه دونه تک میبافم، اینجا 2 تا، دوباره یه دونه تک 2 تا، یه دونه تک 2 تا. خب در اولی یه پایه بافتم، میام داخل بعدی 2 تا میبافم. این میشه 1 این میشه 2. دوباره میرم روی بعدی، این میشه 1 بعدی 2 تا. به این شکل تا انتها به همین حالت میبافم.
خب ببینید برای رج بعد من یه پای بلند بافتم. ما تو رج قبل اومدیم یه دونه بافتیم و بعدی رو افزایش انجام دادیم، یعنی تو یه پایه 2 تا بافتیم. حالا در این رج باید 2 تا ببافیم و پایه بعد افزایش بعد انجام بدیم، در واقع 2 تا پایه تک. منتها در ابتدای کار توی قسمتی که ما میخوایم پایه زوج ببافیم 2 رو تقسیم بر 2 بکنیم 1 میمونه. پس من الان اینجا یه دونه میبافم، میام داخل پایه بعدی 2 تا میبافم، یعنی در واقع زمانی که میخوام قسمت آخر رو تکمیل بکنم این قسمت هم یک پایه تکی که این 2 تا با هم تشکیل همون 2 تا پایه تکمون رو میده و بعد افزایش رو داریم انجام میدیم. گفتیم یه دونه تک و بعد پایه بلند به این شکل. دوباره میام 2 تا به صورت تک میبافم، یک و 2 و بعدی افزایش، یک و این هم 2 تا انتها به همین شکل بافته میشه. فقط قسمت آخر این قسمت تک بافته میشه. خب ببینید اگه مثل من کار رو درست انجام داده باشید، بعد از افزایش که داشتیم، یعنی در واقع این ویمون، اینجا یک پایه بلند تک بافتم در انتهای کار که با این پایه بلند اول 2 تا تکیه‌مون میشه. رج بعد این بار باید 3 تا پایه بلند ببافیم و بعد افزایش. پایه اول یه دونه، این هم دومی پایه و این هم سومیش به این شکل. بعد از زدن 3 پایه تک افزایش، یعنی داخل یه پایه ما 2 تا میبافیم به این شکل تا انتها به همین حالت بافته میشه. خب دوستان ببینید من تا انتها بافتم. حالا ما بافت رو تا کجا ادامه میدیم؟ ببینید دور سر رو که مال من حالا 56 هست رو تقسیم بر 3/14، یعنی اون عدد پی میکنم مال دایره، در میاد تقریبا 17 و خورده‌ای و من 17 قطر کلاه رو در نظر میگیرم. ببینید من اگر سانت رو بذارم اینجا به من 17 میده. ببینید بچه ها من هنوز این رو بخار هم ندادم، یعنی همین فقط کار دسته. خب من تا انتهای رج بافتم، بستم رو زدم، میام دوباره از همینجا یک پایه کوتاه میزنم، یه تک زنجیره. حالا این بار بافتم تغییر میکنه، این شد پایه بلندم، یک تک زنجیره هم جهت فاصله، یک پایه رو جا میذارم، میرم داخل پایه بعدی، قسمت پشت از این گندمی به اضافه این برجستگی که این قسمت هست، یعنی این 2 تا رو با هم میگیرم به این شکل میگیرم و پایه بلند میزنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این پایه رو رها، داخل پایه بعدی میام این قسمت رو میگیرم و برجستگی پشت، ببینید علاوه بر گندمی یه برجستگی پشتم داره، اون رو هم میگیرم و پایه بلندم رو میبافم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، این پایه رها، دوباره خونه بعدی این پایه و برجستگیشو میگیرم و به این شکل پایه بلندم رو میبافم. به این ترتیب تا انتهای رج من به همین شکل میبافم. خب
خب ببینید به انتهای کار رسیدم. تک زنجیرم رو هم زدم. میام اینجا، ببینید این قسمت که تک زنجیرمه، میام این قسمت دوباره باز به این شکل میگیرم و از این قسمت عبورش میدم. دوباره میام از اینجا میگیرم و دوباره از همین قسمت پایه کوتاه بافته میشه. سر رج هستیم. دوباره یه رج دیگه هم ما باید به همین شکل ببافیم. یه تک زنجیره و یک تک زنجیره جهت فاصله. میام روی این پایه بلند یک پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم. میام روی این پایه بلند یک پایه بلند دیگه میزنم. ببینید کار رو. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم. میام رو پایه بلند یک پایه بلند. این رج رو هم به همین شکل میبافم. خب ببینید دوستان، من به انتهای رج رسیدم. تک زنجیرم رو زدم. حالا میام از این تک زنجیره مال پایه بلند به این شکل میگیرم و در میارم بیرون. این رو به همین شکل نگه میدارم. دوباره میام به این حالت نخ میگیرم میارم بیرون. حالا این رو هم میگیرم و بعد به این شکل، ببینید به این شکل نه، به این شکل جفت رو میگیرم و به این حالت یکی میکنم. میام این قسمت، ببینید میگیرم، میخوام پایه کوتاه ببافم. میام به این شکل نمیگیرم، به این حالت نخ در میارم و قلاب رو به این حالت وارد میکنم به این شکل. دوباره میام روی این پایه بلند به این حالت میگیرم، نخ در میارم و به این حالت پایه کوتام رو میبافم. ببینید به چه شکلی شد. دوباره میام نخ به این شکل در میارم بیرون و ببینید نخ رو به این حالت میگیرم و یکی میکنم. دوباره میام اینجا نخ رو به این حالت میگیرم در میارم بیرون و پایه رو به این حالت میبافم. ببینید به این شکل میشه. دوباره به این حالت نخ رو در میارم بیرون و به این حالت یکی میکنم. تا انتها من به همین شکل بافت رو انجام میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. این قسمت پایه بلند رو زدم. میام اینجا به این شکل میگیرم. پایه کوتاه آخر رو هم روی این تک زنجیره میبافم. یه مقدار نخم رو میکشم. میام اینجا به این قسمت اول به این حالت میگیرم، به این شکل در میارم بیرون، یه مقدار میکشم. دوباره میام همینجا، دوباره نخ میگیرم، به این حالت در میارم، به این شکل این رو هم میگیرم و به این حالت یکی میکنم. حالا ببینید میام میرم داخل این قسمت. ببینید به این شکل میام میرم وسط این دوتا برجستگی رو. ببینید به این دوتا کاری ندارم. میام وسطش به این شکل دوباره نخ رو در میارم بیرون و دوباره به این حالت یکیش میکنم. دوباره ببینید میام وسط کار این دوتا برجستگی رو کاری ندارم. دوباره به این شکل نخ میگیرم میارم بیرون و به این حالت یکی میکنم. دوباره میام وسط اینها به این شکل به این حالت میگیرم، نخ رو به این حالت در میارم بیرون و به این شکل یکیش میکنم. ببینید بافت رو دوباره یک بار دیگه انجام میدم. میام وسط به این حالت به این شکل نخ میگیرم میام بیرون و به این حالت بافتم رو انجام میدم.
به این ترتیب تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب ببینید من تا انتها بافتم، 3 رج بافتم. 1 2 3 بار پای کوتاه رو انجام دادم. حالا در این رج میخوایم دوباره این قسمت رو ببافیم. میام از اینجا میگیرم به این شکل، میارمش بیرون و دوباره میام همینجا یک پایه کوتاه باید بزنم، یک زنجیره معادل یک پایه بلند و یک زنجیره برای فاصله. حالا میام یک زنجیره رو رها میکنم، میرم داخل دوباره همین پایه کوتاه، نخ میگیرم میارم بیرون و پایه بلندم رو میبافم. یک زنجیره میزنم، دوباره میرم داخل همین پایه کوتاه، به این شکل میگیرم، نخ در میارم و پایه کوتاهم رو، این نخم رو یکم محکم‌تر بگیرم و به این شکل پایه بلندم رو میبافم. دوباره یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، میرم داخل پایه بعدی، به این شکل میگیرم و پایه بلند رو به این حالت میبافم. یک رج دیگه دوباره مثل همین روش بافت رو انجام میدم. خب دوستان عزیز تا ته من این قسمت رو هم بافتم. ببینید 2 رج رو مثل اینجا و این هم که پایه های کوتاه ما این قسمت بود. حالا میخوایم افزایش رو در این رج انجام بدیم، اما قبل از اینکه آموزش رو ببینید، اگر تا الان فقط بیننده هستید و سابسکرایب رو انجام ندادید، حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من با آموزش های رایگان متنوعی در این کانال فعالیت دارم. خب بریم سراغ آموزش. ببینید من اینجا روی این قسمت پای بلندم رو بافتم. حالا میام روی این تک زنجیره، ببینید میام داخلش و یک پایه بلند داخلش میبافم. حالا میرم روی این پایه بلند همین قسمت رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم به این شکل. خب در زنجیره بعدی حالا افزایش انجام میدیم، یعنی 2 تا پایه بلند داخل این تک زنجیره من میزنم، این یه دونه و این 2 تا. پس اولی رو داخلش یه دونه میبافم، دومی رو 2 تا. میرسم به این پایه بلند. ببینید پایه بلندم گفتم با این برجستگی پشت بگیرید و یک پایه بلند میبافم. دوباره میرسم به این قسمت تک زنجیره، این بار یه دونه میبافم. دوباره میرسم به این قسمت پایه بلند، میگیرم و یه دونه میبافم. دوباره داخل این فضا 2 تا میبافم، 2 تا پایه بلند. دوباره داخل این پایه بلند یه دونه به صورت تک میبافم. ببینید الان اینجا رو 2 تا بافتم، باز اینجا تک، اینجا روی پایه بلند، دوباره اینجا روی تک زنجیره 2 تا، دوباره روی این پایه بلند یه دونه. به همین ترتیب تا انتها میبافم و در واقع دارم در این رج من افزایش انجام میدم. خب من تا انتها بافتم. این رج میایم 9 تا پایه بلند به صورت ساده میبافیم. پس این میشه 2 تا، این میشه 3 تا تا 9 تا. ببینید من 9 تا پایه رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دهمی رو میام 2 تا میبافم.
افزایش. پس روی دهمی 2 تا میبافم. شما تعداد پایتون هر چقدر بود نگاه کنید و بعد طبق اون تقسیم بندی بکنید. ممکنه شما 11 تا بخواین ببافین یا 10 تا ببافید و بعد افزایش رو انجام بدید. این دیگه بستگی به بافتی داره، تعداد بافتی که شما اینجا انجام دادید. این قسمتی که افزایش گرد بافیمون رو انجام دادیم. من نمیدونم شما به چند تا پایه رسیدید، ولی اینجا من الان 9 تا بافتم، 10می رو اومدم افزایش رو انجام دادم. پس تا انتها به همین شکل من میبافم. خب ببینید دوستان، من تا انتها بافتم. حالا این رج رو فقط روی پایه ها ما یک پایه بلند میزنیم. پس داخل هر پایه به این شکل در میارم و پایه بلند میبافم. پس این رج بدون هیچ گونه کم و زیادی فقط پایه های بلند میبافیم به این شکل. خب ببینید دوستان، من پایه بلند رو تا انتها بافتم، یک رج کامل، در واقع ساده بافی کردم. حالا میام این قسمت رو به این شکل بگیرم. میخوام پایه های کوتاه این رج ببافم، یعنی روی هر یه پایه بلندم من یک پایه کوتاه ببافم. به این شکل دونه رو دوباره یکی دیگه در میارم و بعد با این دونه‌ای که گرفته بودم به این حالت میارم و پایه کوتاه میزنم. دوباره میرم داخل پایه بعدی میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره میرم داخل بعدی، پایه کوتاه ساده، در واقع یعنی مثل این قسمت نیست. این پایه کوتاه ساده میبافم به این شکل. روی هر پایه من یک پایه میبافم. به این ترتیب تا انتها بافته میشه. خب بچه ها، این ردیف آخر رو من فقط میخوام که تمیزکاری انجام بدم. در واقع داخل هر پایه میخوام بست بزنم. پس اینجا یه بسته معمولی زدم، میام این داخل دونه میگیرم و به این شکل عبورش میدم. دوباره میرم داخل یک دونه میگیرم، ببینید به این شکل میارمش بیرون. دوباره میرم داخل، حالا یا به اون شکل یا به این حالت دونه میگیرم و در میارم بیرون. ببینید کار رو تا انتها همین کار رو انجام میدم. فقط انتهای کار رو بهتون میگم که جهت تمیزکاری گندم چی کار بکنید. پس من تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من این بست زدن رو ادامه دادم تا برسم به انتهای کار. این گندمی رو که میخوام روش کار انجام بدم رو نمیدم. این مقدار نخ رو کاتش میکنم و میام از اینجا، ببینید این قسمتی که بست نخورده میام اینجا به این شکل میگیرم و از اینجا عبورش میدم. حالا این قسمت رو میام این دایره این قسمت رو میگیرم و به این شکل میارمش بیرون و به این ترتیب این قسمت هم شکل میگیره. حالا نخ رو پشت کار پنهان میکنم.